چون به هر حال ممکنه ناراحت بشه، مردم برانگیزه، میگم بالاخره پادشاه مملکت بهش توهین نکنه. و خب جالب است، یعنی نشانی از این هم عقلانیت و هم قانونگرایی است و هم یه درجه از خرد درش هست که شما یه چیزایی رو حرمتش رو حفظ می‌کنید. البته اون بقیه باید شعورشون میرسید که نخست وزیر مملکت هم نخست وزیر مشروطه است و این ناسزا رو دربارش گفتن، حرمت قانون و حرمت مشروطه را از میان بردن. ولی به هر حال مجموعه نکاتی گفتم و چیزهایی که به هر حال فرصت صحبت دربارش زیاد نیست، برای من تردیدی باقی نمیذاره که اگر مشروطه در دوران پس از اون فرزندی داشته یا فرزندانی داشته، یکی از برجسته‌ترین اونها مصدق بوده و من فکر کنم اهمیت مصدق جدا از مسئله مشکل صنعت نفت در این بخش هست که کمتر به اون پرداخته شده. یعنی کارهایی که در دوران زمانداری او با واقعا هم زیرکی و هم توانایی به صورت گرفته و متاسفانه به دلیل جنجال‌های بعدی به ویژه امنیت ملی شدن صنعت نفت تحت شعاع بحث نفت قرار گرفته و کمتر به اون توجه شده. من حالا در برنامه شنبه اشاره خواهم کرد. برخلاف برداشت‌هایی که نسبت به حتی وضع اقتصادی ایران در اون دوران وجود داره، این تنها دوران تاریخ ایران هست که صادرات ایران افزایش پیدا کرد. یعنی با اینکه نفت نیست، صادرات ایران افزایش پیدا کرد. و چون جلوی خیلی از حیف و میل‌ها رو گرفتن، جلوی خیلی از دزدی‌ها گرفته شد. یه زمینه نهایی رو که من اشاره می‌کنم به ارتباط بین دوران مصدق و مشروطه، یکی از جنبه‌های بسیار مهم پیدایش دولت مدرن در ایران مسئله سکولاریسم است که امروز درش صحبت می‌کنیم. البته اجازه من حاشیه رو برم. سکولاریسم چون خانم‌ها به من گفتن جداگانه که زیاد از این واژه خوششون نمیاد. این واژه جدیدی در فرهنگ سیاسی داره. یعنی تا سال 48 49 واژه سکولاریسم در ایران استفاده نشده. این واژه تو انگلستان زاده شد. خیلی پیش از انقلاب فرانسه. خیلی که نه، ولی برای در همون بروج در آمریکا زاده شد این واژه. و از دل گفتمان کلیسایی بیرون اومد. مثلا ارتباطی با موضوع جدایی دین و دولت نداشت. در واقع گیتیگرایی بود، جهانگرایی بود. یعنی میگفت که اونهایی که مسیحی هستن یا کشیش هستن کارهای دنیوی هم میتونن بکنن. این کارهای دنیوی رو بهش میگفتن سکولاریسم. چرا در ایران این بحث به صورت اروپا مطرح نشد؟ و این نکته است که یکی از دوستان دیروز اونجا نشسته بودن کنار شما، فکر کنم اسمشون حسن بودن، وقتی توضیح میدادن به اینکه باید این جنبه‌های ایرانی رو نگاه کرد، درست میگن. البته من فکر کنم از منظر دیگه من نقد می‌کردم، ولی من نقدشون رو از این منظر می‌پذیرم. من فکر کنم در بررسی بسیاری از تحولات اجتماعی ما باید جدا از مدل‌هایی که در اروپا صورت گرفته به تحول خود ایران هم نگاه کنیم و مدل اروپا رو کلیشه‌ای وارد ایران نکنیم چون نمی‌خوره. اروپا سکولاریسم در اروپا بر بستر یا در پیامد یک دوره طولانی چیرگی نهاد دین زاده شد. یعنی 900 سال تقریبا از زمان شارلمانی سال 600 تا پایان دوران رفرماسیون و آغاز دوره جدید، دوره مدرن، کلیسا چیره بود. و کلیسا فقط چیره نبود. کلیسا نیروی مسلح داشت، ارتش داشت، یعنی پاپ رهبر نظامی هم بود. فتوای فقط دینی نمیداد، فتوای 4 تا جنگ صلیبی داد. و رهبر هیچ زمینداری در اروپا نمیتوانست مشروعیت کلیسا رو زیر سوال ببره. مثلا جنگ‌های 30 ساله سر موضوع روابط میان مالکان و اشراف مالک و کلیسا پیش آمد و درگیری‌هایی که برای اون دوران به وجود آمد. چند عامل قدرت کلیسا رو ضربه زد. اولین اونها طاعون است. طاعون که خوشبختانه به ایران نرسید. یعنی طاعون از چین و آسیای جنوبی شرقی آمد و از راه کشتی رفت به اروپا و بخش بزرگی از مردم اروپا، شاید 1/3 مردم اروپا رو از میان برد. چرا طاعون رفت بزد؟ برای اینکه تا پیش از پیدایش طاعون وقتی بیماری‌هایی پیدا می‌شد، ارباب کلیسا می‌گفتن که این عذابی است که خداوند در شما کرد. گناهانی که کردید این بر شما آمده.
وقتی هم طاعون پیدا شد اول همین گفتن اینها عناصر شیطانی بودن، اینا رو بسوزن. بعد طاعون آمد کلیسا و ارباب کلیسا و پناهندگان کلیسا رو عمر بود. خب طبیعی است که مردم یواش‌یواش شروع کردن فکر کردن که آقا این که نماینده خداست وقتی از خودش نمیتونه پاسداری کنه چطور بخواد از من پاسداری کنه؟ این نخستین ترک فکری است. عامل دوم در واقع پیدایش نجوم جدید در اروپا. این برخلاف حالا امیدوارم دوستان این به حسابی نذاره که من دارم از یه دین در مقابل دین دیگه دفاع میکنم. تاریخ اسلام با تاریخ دشمنی با علوم زاده نشد. یعنی در تاریخ اسلام دشمنی با فلسفه و خرد هست، دشمنی با دانش و علم نیست. و همین دلیل ما دانشمندان اسلامی داریم. و همین دلیل زکریای رازی که میگفتن کافرم هست در بغداد مطب داشت، کار میکرد. و یا در میان ایرانیان نجوم یا تنظیم فاصله میان یا فهمیدن فاصله میان زمین و ماه و سیاره و چیزهای دیگر پذیرفته شده بود. در فرهنگ چیره اسلامی زمین قانون کائنات واتیکانی هم وجود نداشت که اون قانون کره خاکی باشه. در اروپا علم در برابر کلیسا قرار گرفت. ماجرای گالیله و غیره رو همه رو یا زنده سوزاندن برونو. بنابراین وقتی که تیکو براهه رصدخانه‌اش رو ایجاد کرد و فهمید که یه چیزهای دیگری در آسمان هست که اینها به زمین ارتباط نداره، زمین قانون نیست و اینها شروع شد در میان نخبگان پخش شدن، یه لطمه بسیار بزرگی به این داوری‌های چیره اروپا زده شد. چیره برای میان نخبگانی که برای دینداران رو زمان میدن. اما ضربه بسیار مهم رو سقوط قسطنطنیه زد. یعنی سقوط قسطنطنیه مشروعیت جنگ‌های صلیبی رو ویران کرد. یعنی کلیسا از یک نیروی کافر اسلامی شکست خورد و این همراه با جنبش رفرماسیون دینی آغاز نظام‌های شهریاری در اروپا شد. ما در ایران برعکس از اول تاریخمون نظام شهریاری داشتیم. هیچگاه نظام‌های شهریاری در ایران تأسیس نشد. یعنی حتی وقتی اعراب به ایران آمدن و حکومت اسلامی ایجاد کردن در کوتاه زمانی نظام اسلامی چیره شهریاری شد. یعنی هر خلیفه‌ای فرزندش به جای نظام شهریاری یعنی و پاپ نبود که انتخاب بشه یا گزیده بشه یا ساختار دینی اون انتخاب بکنه. ساختار دینی به جای خودش بود. خلیفه اگرچه ظاهرا نماینده دین به شمار میاد ولی حکومت پادشاهی ایجاد کرد که از برکت برای چیرگی بر سرزمین اسلامی مالیات میگیره. و در داخل ایران هم بیرون از دستگاه خلافت ساختارهای شهریاری چی بود؟ ساختارهای دینی شهریاری چه در دوران پیش از آمدن ترکمانان، دولت‌های ترکمان در ایران، دولت سامانیان در ایران، دولت‌های محلی و همچنین دولت‌هایی که بعد از دوره غزنویان آغاز شد. همه نظام‌های شهریاری از جمله نخستین دولت ایرانی که بر بغداد چیره شد، دولت بوریان، دیلمان که بغداد رو گرفت، دولت شیعه زیدی هم. هیچگاه در ایران ما گسست ساختار شهریاری نداشتیم. دین رو هم ساختار شهریاری به کانون سیاست وارد کرد، نه بالعکس. یعنی در اون جایی که مثلا سلطان محمد خداونده برای که بتواند، البته میگویند دلایل دیگر هم وجود داره، همسرش رو طلاق بده به یک آخونده یا مجتهد شیعی پناه برد و بله علامه هندی و علامه هندی پناه برد و علامه هندی در ایران برای مدتی خودش و فرزندش مدتی گشتن و امکانات رو غیر پیدا کردن. ولی در دوره‌ای که به ویژه دین وارد کانون فرمانروایی شد که دوره صفوی باشه، این پادشاه و شهریار صفوی است که دستور می‌داد که از جبل آمد، چون در ایران نداشتن به اندازه کافی روحانیان شیعه. از اونجا در واقع از بحرین، از هله، از کرک لبنان
از اونجا در واقع علمای شیعه رو دعوت کنند. حدود 200 نفر در 100 سال نخست پادشاهی صفویان وارد ایران میشن و ساختار روحانیت شیعه ایران رو اونها در واقع میسازن اساسا. ولی اونها هم تابع قدرت سلطانن. این سلطان هست که اونها قدرت داده، طبیعتا از اونها مشروعیت میگیره. هیچگاه در تاریخ ما برخلاف اروپا این دو نهاد کاملا با هم آمیزش پیدا نکردن، یکی نشدن که در نتیجه ما در آستانه مشروطه بحثمون بر سر جدایی دین و دولت باشه. یعنی چرچ اند استیت که عبارت رایج در اروپا بوده، در ایران زمینه نداشت مطرح بشه. چیرگی ساختارهای شریعت در ایران در حوزه فرمانروایی نبود، در دو حوزه دیگر بود. از این منظر متاسفانه تا حدودی مدرنیته به اون توجه بود. یکی در حوزه آموزش بود که در انحصار روحانی قرار گرفته بود، و یکی در حوزه حقوق قضاوت بود که قضات شهر در واقع جامعه رو از نظر حقوقی اداره می‌کرد. و حتی قراردادها، معاملات بین مردم، همه اینها رو آخوندها در واقع تنظیم می‌کردن تا اینکه ادعیه جدید وجود و جلوگیری کرد از این چیزها. در نتیجه چون در ایران ما با موضوع سکولاریسم با مدل اروپا روبرو نبودیم، بحث ایران در حوزه سکولاریسم در زمینه جدای دین و دولت به صورت اروپا گره نخورد و نیازی هم به طرح بحث به این صورت نبود و خیلی پذیرفته شده بود در آستانه مشروطه. مثلا یکی از دلایلی که مجلس به وجود میآید حق قانونگذاری زمینی است و سر این موضوعی که اساساً با طرفداران مشروع اختلاف دارن، چون کسانی مانند شیخ فضل‌الله اصولاً گفتن که این مجلس مشورتی برای اعلیحضرت قانونگذاری که دست نمایندگان نیست، قانون رو خداوند گذاشته، در قرآن کریم آمده، احادیث هم موجوده، ما هم به عنوان علما مسئول تفسیر این هستیم. آدم‌هایی که مجتهد نیستن، درس دینی نخوندن که قانون نمیتونن بگذرن. مشروطه با این مخالفت کرد، گفت حق قانونگذاری زمینی است و این پذیرفتن عرفی بودن مجلس مشروطه در مقابل شریعت تا به جایی است که به طور تصادفی وقتی که اولین مجلس مشروطه انتخاباتش انجام می شود و قرار می شود که پیش از مرگ مظفرالدین شاه که بسیار بیمار بوده در کاخ گلستان نخستین مجلس تشکیل بشود و به تدویر قانون اساسی بپردازند، به طور تصادفی روز گشایش مجلس نیمه شعبان، چون ما تقویم هنوز خورشیدی نداشتیم و نمایندگان مجلس با این مخالفت میکنن، میگن روز گشایش اولین مجلس مشروطه عید ملی است، این نباید یک روز دینی باشه، اون عید مذهبی ماست، نیمه شعبان زادروز امام زمان است و 2 روز دیرتر مجلس مشروطه را افتتاح میکنن. این گواه بر این است که اون زمان هم به این نتیجه است. حتی یکی از کارهای اولی که مشروطه انجام میدهد به طور طبیعی تمام این ماجرای تکیه دولت و عزاداری ها رو تعطیل میکنند. میگن این کار دولت نیست، نمیگن که این کار غلطه، میگن این کار رو هر کی بخواد خودش انجام. تکیه دولت در ایران وجود داشته از زمان ناصرالدین شاه و عزاداری های دولتی وجود داشته. اولین بار که عزاداری دولتی در ایران دوباره برمیگرده در دوران رضا شاه. هنوز رضا شاه نیست، البته دورانی است که رضاخان سردار سپاه شده و جلب قلوب مردم و به ویژه علما براش مهمه. من توصیه میکنم دوستان خاطرات زندگی نامه مصطفی رو بخونن، 3 جلد، و همچنین خاطرات حسن قدسی رو هر دو همین رو نوشتن در مورد اولین در سال 1300 اولین سینه زدن قزاقان و نیروی تازه پایه ارتش جدید که میگن با کل شهر خوندن می آمدن و یکی از چیزایی که می‌خوندن این بوده که اگر در کربلا قزاق بودی حسین ابن علی تنها نبود، اینا سینه می‌زدن